یائسگی طبیعی حوالی سن 50 سالگی رخ میده، ولی در تعدادی از خانم‌ها به دلیل نارسایی زودرس تخمدان‌ها عملکرد طبیعی تخمدان‌ها رو زیر سن 40 سالگی از دست میدن. این از دست دادن عملکرد تخمدان‌ها در این خانم‌ها باعث میشه که اونها در معرض افزایش خطر پوکی استخوان، بیماری‌های قلبی عروقی و همینطور زوال عقل قرار بگیرن. در این خانم‌ها به طور کلی میزان مرگ و میر هم افزایش پیدا می‌کنه. در این ویدیو با من همراه باشید که به شکل جامع و مفصل در مورد علل، عوامل، علائم و راهکارهای درمانی نارسایی زودرس تخمدان به بحث می‌شینیم. سلام، مهناز صلاحی هستم، کارشناس ارشد مامایی. به کانال زن و آگاهی خوش اومدین، جایی که سعی می‌کنم آخرین یافته‌های علمی در زمینه سلامت زنان رو با شما به اشتراک بذارم. در تخمدان جنین 4 ماهه حدود 7 میلیون فولیکول نابالغ وجود داره که تا زمان تولد تقلیل پیدا کرده و به 1 میلیون فولیکول نابالغ میرسه و این مقدار هم به مرور کاهش پیدا میکنه تا سن بلوغ که در تخمدان یک دختر حدود 400,000 فولیکول نابالغ وجود داره. روزانه حدود 25 الی 150% از این فولیکول ها آترزی میشن، یعنی این فولیکول ها از بین میرن تا سنین یائسگی که حداکثر حدود 400 تا از این فولیکول‌های نابالغ به بلوغ رسیده و تخمک‌گذاری شکل می‌گیره. زمان یائسگی به شکل طبیعیش بستگی به این داره که تعداد فولیکول‌های اولیه چقدر بوده و یا اینکه میزان آترزی فولیکول‌ها به چه اندازه‌ای هستش. در افرادی که نارسایی زودرس تخمدان به وجود میاد، بستگی به این داره که تحت چه علل و عواملی اون عملکرد فیزیولوژیک تخمدان مختل شده و یا اینکه امکان داره اون میزان اولیه تخمک‌های نابالغ از همون بعد تولد کم بوده و یا اینکه تحت بعضی عوامل میزان آترزی این فولیکول‌ها افزایش پیدا بکنه. بر اساس مطالعات میزان ابتلا در کشورهای توسعه یافته 1% و در کشورهای توسعه نیافته 5% است. اخیراً هم یک مطالعه بومی توسط مرکز تحقیقات تولید مثل غدد درون‌ریز دانشگاه تهران انجام شده بود که در اون میزان نارسایی تخمدان در زنان ایرانی رو 3.5% گزارش کردند. نشانه اصلی نارسایی زودرس تخمدان نامنظم شدن پریودها، قطع پریود و یا کاهش تعداد سیکل‌ها حداقل به مدت 4 ماه هستش. این خانم‌ها معمولاً تأخیر در بارداری دارن و همینطور تأخیر در شروع پریودها بعد از زایمان و یا بعد از قطع قرص‌های جلوگیری از بارداری خواهند داشت. در این خانم‌ها علائم کاهش استروژن که مربوط به شروع یائسگی هستش دیده خواهد شد. این خانم‌ها مشکل خواب پیدا می‌کنن، احساس ضعف و خستگی دارن، تحریک‌های شبانه و گرگرفتگی در این خانم‌ها دیده میشه. پوست ناحیه تناسلی معمولاً تیره‌تر میشه. این خانم‌ها بدون اینکه رژیم بگیرن معمولاً وزنشون کاهش پیدا می‌کنه. خشکی چشم دارن، خشکی واژن در این خانم‌ها ایجاد خواهد شد و به همین دلیل باعث میشه که میل جنسیشون کاهش پیدا بکنه و رابطه جنسی دردناک خواهند داشت و به همین دلیل به ارگاسم هم نخواهند رسید. دردهای شکمی به وفور در این خانم‌ها دیده میشه. این خانم‌ها تحریک پذیر میشن و مشکل تمرکز دارن. میزان اضطراب و افسردگی در این خانم‌ها افزایش پیدا میکنه و در ارتباط با همسالانشون مشکل پیدا میکنن و این سبب میشه که احساس کمبود زنانگی در خودشون داشته باشن و اینم میاد به عزت نفسشون و همینطور اون بهزیستی جسمی و روانیشون تاثیر زیادی میذاره. تمامی این علائم لزوماً اینکه همشون با هم دیگه وجود داشته باشن اینطور نیستش. در بعضی ها حتی امکان داره که خشکی واژن و یا گرگرفتگی وجود نداشته باشه. بنابراین باید در بررسی پریودهای نامنظم حتما این تشخیص رو هم مد نظر قرار داد. این مشکل در بعضی از خانم‌ها به شکل حاد خودشون نشون میده. این خانم‌ها بلوغ نرمالی دارن، سیکل‌های قاعدگی منظمی رو داشتن، ولی علائم به شکل ناگهانی در اینها شروع میشه. در بعضی دیگه از خانم‌ها به دلیل مشکلات کروموزومی و ژنتیکی اینها تکامل بلوغ ندارن، علائم جسمی و ظاهری رو نشون میدن و بنابراین از سنین پایین‌تر نارسایی زودرس تخمدان در اینها تشخیص داده میشه. حدود 10 الی 20% از خانم‌هایی که نارسایی زودرس تخمدان دارند در یکی از اعضای خانوادهشون هم ابتلا به نارسایی زودرس تخمدان وجود داشته. بنابراین این نشون دهنده نقش ژنتیک در ایجاد این بیماری هستش.
همینطور یک سری جهش‌های ژنتیکی هم وجود داره مثل سندروم ترنر که خودش باعث نارسایی زودرس تخمدان میشه. علاوه بر اون بیماری‌های اتوایمیون یا بیماری‌های خودایمنی از علل شناخته شده این مشکل هستند. حدود 20% موارد بیماری خودایمنی خود تخمدان علت این نارسایی خواهد بود و در 30% موارد سایر بیماری‌های خودایمنی مانند بیماری هاشیموتو که یک نوع تیروئیدیت هستش و همینطور بیماری آدیسون از علل ایجاد این نارسایی تخمدان هستند. یک سری بیماری‌های متابولیکی هستش مانند گالاکتوزومی که از علل شناخته شده نارسایی تخمدان هستش. در افرادی که در معرض شیمی درمانی و پرتوتراپی قرار گرفتن چون باعث میشه که تخمک‌هاشون هم آسیب ببینه، نارسایی زودرس در تخمدان‌ها ایجاد خواهد شد. همینطور در افرادی که تخمدان‌هاشون مورد جراحی واقع شده یا در افرادی که جراحی اندومتریوز داشتن هم نارسایی زودرس تخمدان دیده میشه. بعضی از بیماری‌های عفونی مانند HIV، بیماری سیتومگالوویروس، سل و همینطور واریسلا، شیگلا، اینها میتونن از علل نارسایی زودرس تخمدان باشن. علاوه بر اون سموم محیطی هم جزو علل شناخته شده این مشکل هستن. خانم‌هایی که پریودشون خیلی زود شروع شده، بلوغ زودرس دارن و یا خانم‌هایی که اصلا باردار نشدن، در اینها هم معمولا نارسایی زودرس تخمدان دیده میشه. در افرادی که تخمدان پولیکیستیک دارن، در افرادی که میزان پرولاکتینشون بالا هستش و در افرادی که اندومتریوز دارن، نارسایی زودرس تخمدان هم جزو عوارض این بیماری‌ها هستش. خانم‌هایی که ورزش‌های سنگین انجام میدن، خانم‌هایی که تحت استرس‌های فراوانی قرار گرفتن و یا خانم‌هایی که دارای اختلالات خوردن مانند بی‌اشتهایی عصبی یا پرخوری عصبی هستند، در این خانم‌ها هم نارسایی زودرس تخمدان معمولاً دیده میشه. علاوه بر تمام اینها یک سری علل ناشناخته هم وجود داره. در صورتی که شما به حداقل به مدت 4 ماه نامنظمی پریود یا قطع پریود داشتین، حتما باید به پزشک معالجتون مراجعه بکنید. تشخیص زودرس و اولیه نارسایی زودرس تخمدان بسیار اهمیت داره، چرا که با تشخیص زودرس میشه به درمان اون کمک کرد و باروری خانم رو حفظ کرد. تشخیص معمولا در 2 مرحله انجام میشه. یکی تایید وجود بیماری، دومی پیدا کردن علت بیماری هستش. برای تایید وجود بیماری وقتی شما به پزشک متخصص زنان یا متخصص غدد مراجعه میکنین، با انجام یک سری آزمایشات لازمه و سونوگرافی تشخیص میدن که نارسایی زودرس تخمدان برای شما شروع شده. بعد از اون برای اینکه علت ایجاد این نارسایی تخمدان رو پیدا بکنن، یک سری آزمایشات تکمیلی رو برای شما انجام خواهند داد. درمان شامل یک سری درمان‌های دارویی و همینطور تغییر در رژیم غذایی و سبک زندگی هستش. از اونجایی که در یائسگی زودرس تخمدان‌ها قادر به ترشح بعضی از هورمون‌ها نیستن، هورمون تراپی خط اول درمان در این خانم‌ها هستش که این هورمون تراپی میتونه به شکل مصرف قرص باشه یا کرم‌های هورمونی، پچ پوستی یا آیودی‌های هورمونی. علاوه بر اینها باید سبک زندگی خانم تغییر بکنه. ورزش روزانه حتما باید در برنامه زندگی اینها گنجونده بشه و همینطور رژیم غذایی متعادل و سالم بسیار به درمان این خانم‌ها کمک خواهد کرد. در کنار اینها خانم‌ها باید اون حمایت روانی و ساپورت روانی رو هم دریافت بکنن. مصرف سیگار باید قطع بشه و مصرف الکل رو تا جایی که میتونن به حداقل برسونن و یا اصلا قطعش بکنن و همینطور در این خانم‌ها چون فشارخون ارتوستاتیک یا فشارخون وضعیتی معمولا دیده میشه، کنترل فشارخون و همینطور کنترل پروفایل چربی خونشون بسیار مهم هستش. در این خانم ها توصیه میشه که حتما مکمل ویتامین دی و کلسیم رو مصرف بکنن. مطالعات نشون دادن که در کنار درمانهای طبی، یک سری درمانهای مکمل، مواد غذایی و داروهای گیاهی هم میتونن به خانم ها در درمانشون کمک بکنه. یکی از این روش‌ها لیزر آکوپانکچر هستش که از روش‌های نوین درمانی در نقاط تب سوزنی فوتون‌های لیزر رو میتابونن که باعث تحریک ترشح هورمون‌های تخمدان شده
و الغای تخمک‌گذاری و قاعدگی رو سبب میشه. همینطور باعث افزایش میزان خونرسانی در تخمدانها و رحم خواهد شد که علائم یائسگی زودرس رو درمان میکنه. همچنین مصرف غذاهایی که میزان استروژن رو افزایش میدن مانند سویا، گندم، لوبیا، عدس، نخود فرنگی، سیب، گیلاس، زرشک، اینها در مقابله با یائسگی زودرس مفید شناسایی شدن. در کنار اینها پزشکان طب سنتی یک سری گیاهان دارویی رو هم پیشنهاد کردن که از این گیاهان دارویی میتونیم به شیرین بیان من اشاره بکنم، همینطور دم کرده رازیانه هستش، تخم کرفس هستش، پونه هستش و همینطور تخم شوید که گفته شده میتونه به بهبود علائم کمک بکنه. تشخیص نارسایی تخمدان در مراحل اولیه بسیار اهمیت داره، چرا که سبب پیشگیری از بروز استئوپروز یا پوکی استخوان، مشکلات قلبی، عروقی و نازایی در خانم‌ها خواهد شد. در این خانم‌ها بدون درمان معمولاً 5 الی 10% احتمال بارداری وجود داره و هر چقدر زودتر مراجعه بکنن و تشخیص داده بشن احتمال داره که شانس باروریشون افزایش پیدا کنه. در غیر این صورت مجبور خواهند شد که از روش‌های دیگه باروری مانند IVF برای باردار شدنشون کمک بگیرن. علاوه بر این خانم ها معمولاً 25% با تاخیر 5 ساله به پزشک مراجعه میکنن و به خاطر همین هم هستش که عوارض افزایش پیدا میکنه. اینجا باید اینو من تاکید بکنم خدمتتون، اگر حداقل به مدت 4 ماه پریود شما قطع شده و یا پریود نامنظم دارین یا تعداد پریودهاتون کم شده، حتما به پزشک مراجعه بکنید تا بررسی های لازمه برای شما انجام بشه. نارسایی زودرس تخمدان همونطوری که تو اول ویدیو من خدمتتون عرض کردم با افزایش کلی میزان مرگ و میر در خانم‌ها هم همراه هستش، بنابراین اونو جدی بگیریم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. با دوستان و آشنایانتون به اشتراک بذارید. ممنون خواهم شد که لایک و سابسکرایب بکنید تا این ویدیو در اختیار دوستان بیشتری قرار بگیره. برای همه شما آرزوی سعادت، سلامت، ثروت و خوشبختی دارم.